وخير هذه الأمة وأشرفها أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم، والقرون المفضلة التي شهد لها رسول الله بالخيرية. خير الناس قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله سبحانه وتعالى فرماید که الله لا اله الا هو الحي القيوم. الحي القيوم همجانب چند چیزهای جمع کرد خودش به صفتهای الالوهیه. الالوهیه الله الاله، یعنی الله بودیم اصلا چی بود؟ الاله بود. وقتی که حمزه حذف شد ادغام کرده شد الله شد. الحي القيوم معنای الحي چه؟ الحي زنده. ابن كثير رحمة الله عليه میگه که الحي معنی ای حي في نفسه. الحي في نفسه في ذاته، یعنی الله سبحانه و تعالی یعنی چه؟ هیچ وقت الله سبحانه و تعالی دیگه چه نمیدرآید، یعنی موت نمیدرآید. الله تعالی چی است؟ حی است، زنده است. الله تعالی دائم صاحب چی است؟ حیات است. الحي القيوم. القيوم با وزن چی؟ فیعول. وزن فیعول. قیوم و این چنین چی میبید؟ قیام میبید. قیوم و قائم نمیاخد، قیام میبید. عمر ابن خطاب قیام گفته میخواند، فهمید؟ لیکن قیوم چی؟ روایت جمهور، قرائت جمهور قیوم چیتر صحیح. شیخ الاسلام تیمی رحمت الله علیه یعنی چی؟ امین رساله شرح تفسیر آیت الکرسی میگه و قیوم طبعا میگه چیتر بالغتر، بسیار معنا دارد. هم از جهت لفظش میگه، هم از جهت معناش میگه. و از جهت لفظش مدینه میگه ما میدونیم که چه سه حرف الا داریم ما، الف و واو و یا. کدومش بقوت تر همه؟ سخته الف. چه خبرم نقداش بود؟ از همه مثلا ضعیفترش الف، ضعیفترش چه؟ الف. خونه یا میبید، خونه واو. یعنی از همه بقوت ترش چه؟ واو میبید. برای ما واو با چه؟ واو چه؟ عموما فتح نزدیک کرده نمیتونه. ثقل یعنی چی گفته می‌جنده؟ یعنی وزمین نمیشه بیاد، یعنی چی میشه؟ یعنی واو از همه چی حرکت چیتر وزمین تر از میشه. برای همین القیوم. القیوم ابن کثیر رحمت الله علیه میگه که القیوم معنای قیوم یعنی حی فی ذاته و قیوم لغیره، یعنی دیگره چی کننده، یعنی راست دارنده به الله سبحانه و تعالی میگه و من آیاته و من آیاته میگه ان تقوم السماء والارض بامره. آسمان زمین به چی راست میستد؟ آسمان ستون دوران نمیمه، چخیل میستد؟ چی وی راست داشته استاده؟ قیوم وی کی؟ الله تعالی. فهمده معنای قیومه؟ قیوم یعنی همین یک چیزی چی کرده میگه؟ راست دورنده، مثلا استوار دورنده، یعنی چی؟ نمیغلطن مثلا اداره کننده، چی کننده چی؟ معنای قیوم بده. فهمده؟ معنای قیوم الحی القیوم. دیدن آیت های چی نمیگیم؟ همش آیت های اثبات، آیت های صفات های کمال مکمل. ها؟ اسم الحی اسم، القیوم اسم، لیکن ما گفتیم که ما من اسم الا یشتق منه الصفه. چون قیوم، قیوم گفتیم راست دارنده، حی زنده در نفسش، قیوم راست دارنده در دیگر. همه قیوم ما گرفته می‌نیم چیه؟ اسمها، صفات اسمها صفات به دلالت میکنن، یک چیز به دلالت میکنن، دلالت چند به تقسیم میشه؟ سه خیل میشه. دلالت چند خیل میشه؟ سه خیل میشه. دلالت چند به خیل میشه؟ دلالت مطابقه، دلالت التضمن، دلالت التزام. دلالت مطابقه گفته چی میگه؟ دلالت مطابقه گفته میگیم که دلالت الاسم على مدلوله دلالتا شاملا على جميع، یعنی چی؟ دلالت الاسم على جميع مدلولاته، على جميع مدلولاته. اما دلالت التضامن على بعض مدلولاته. و التزام چی میگیم؟ یعنی
یعنی من شیء میگیم یعنی چی من لازمی یعنی دلالت الاسم لا من نفسه و انما من لازمه. چی گفته گفت خود تطبیق میکنیم. الحی انا من حی میگیریم یا که قیوم میگیریم. القیوم الدلالت مطابقه چی به دلالت میکند؟ قیوم چی خیلی دلالت میکند؟ یعنی قیوم از مطابقه گیریم. اگر قیوم مطابقه گیریم تمام چی به مدلولات چی به دلالت میکند. قیوم چی به مدلولات است؟ مدلولات یک چیزی که دلیل کردگی دلیل میکند. یعنی شما گوید که مثلا خود گوید که زید عالم است گوید، زید عالم است گوید، زید عالم است. زید که است؟ عالم است. عالم است زید نام است. عالم است یعنی یک چیزی زایدی دلیل دارد. یعنی صفت زید چی است؟ صفت علم دارد، صاحب علم بوده است. فهمید؟ مدلول همین عالم گفتن مقصدتون چی شمایه؟ زید صاحب علم است. فهمید؟ فهمید؟ مدلول عالم گفته چی؟ صاحب علم گفته گپ. یعنی فهمید؟ الان جنده چی شد؟ القیوم یعنی از جهت مثلا مدلول تمام مدلول به چی دربار میگیرن، تمام مطابقه میکنن. یعنی میگیم که الحی گفته مثلا القیوم گفته مثلا چی دربار میگیرد، یعنی از جهت مطابقه القیوم چی به دلالت میکند؟ ذات الله تعالی به دلالت میکند. برای اینکه ذات دربار میگیرد این چیز ذات الله تعالی، یعنی قیوم کی بوده است؟ الله تعالی بوده است. و اینجور مدلول همین چیز به دلالت میکند. قیوم چیه مدلولش بگم؟ اداره کننده و راست دارنده و مثلا چی میکرده که اداره کننده و راست دارنده که به اذن به یعنی اراده و به اذن الله تعالی یک چیز روی دنیا به پیدا نمیشه. فهمیدید؟ این چیه از جهت مطابقه گفتیم. از جهت تضمن یعنی بعضی مدلولات به دلالت میکند. دلالت میکند که قیوم گفتیم. و علیکم السلام و رحمت الله. قیوم گفتگینده خاص ذات الله تعالی در بر میگیرد یک چیز به و یا که چی به مدلول به، یعنی چی به صاحب چی بده قیومی بده است الله سبحانه و تعالی. فهمیده؟ سیمش از جهت التزام. التزام قیوم که شد قیوم که شد الله تعالی همین چیزای دارنده و همین چیزای اداره کننده بوده است. این چیز خودش به لازم میبیند؟ صفت حیات، یعنی الله تعالی زنده بوده است. الله تعالی عالم بوده است. یعنی این دقیق چیزها، یعنی میگن که گالاکتیک یک دیگرش آفتاب ستاره های ساختنش یک دیگر اگر میلیمتر اگر کمتر نزدیک دور شود میترکد چی میشود؟ پس روید میسوزد، بالا براید، یخ میکند. همین چیزها هایی که علمی استرونومی دیگه علم مونده. این چی به دلالت میکنه؟ علم الله تعالی به و حکمت الله تعالی به دلالت میکند. اراده الله تعالی به، قدرت الله تعالی به، عظمت الله تعالی، قوت الله تعالی به، بطش و عظمت الله تعالی به دلالت میکنه. دیده؟ برای همین این دلالت همین مطابقه و تضمن التزام دلاله مهم که طالب این فقط باب اسماء صفات به همه چیز به دلالت میکنه. این چیز فایده میکنه باب یعنی چی به فقه به اصول فقه به همه چیز به چی میکنه، یعنی این چیز فایده میکنه. انسان فهمیدید؟ نفهمیدید؟ علمی چیز که ما چی میگیم یعنی دلالت میکنه که قیومیت چی به یک چیز صفاتهای دیگه به دلالت میکنه. لا تأخذه سنة ولا نوم. لا تأخذه يعني لا تعتريه. لا تأخذه لا تعتريه يعني لا تعتريه سنة. سنة بكم شيء؟ نعاس. النعاس ومقدمة النوم. مقدمة النوم شو شبيه خوف. نعاس بكم شيء مجد؟ ها؟ خمیازه. شما نمیدونید خمیازه؟ نکی برای صدا خوابش میکنه خیلی. آدم که خوابش گرفت چی میکنه؟ یعنی خمیازه میکنه. یعنی خمیازه به اراده خودش میکنه انسان. فهمیده؟ یعنی لا تأخذه سنة ولا نوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. نوم يكون بإرادة انسان. نوم به چی میشه؟ یعنی آدم خودش تا نخواهد خواب نمیرود. فهمیده؟ خواب به چی میبید؟ اراده انسان خودش میبید. حاضر مثلا شما خواب تو نمیرید، خواب میرید یا نمی؟ ها؟ تو مثلا مجبور کنی خواب یعنی آدمایی که خوابش نمیبرن 24 ساعت خوابش نمیبره آدمو، لیکن مجبور کنه خودش چیکار میکنه؟ خواب میبرن. آدما هایی که ها یک علم کار کرد قال الله گفته چی خمیازش میبره، خمیازه که سر میشه. یعنی ها
از اراده خودش نه، لیکن چی وای از موندگی از دیگه چیزی مثلا چه خمیازه از خودش نمیخواد. یک دقیقه خمیازه میکنه، خمیازه به 3 دقیقه میبینید که براخت است. جسد حی روح نیست. مرد است، یعنی خوابش مرده است. اما خیلی همین آدم ها در همین خواب به اراده انسان خودش میخواد این چیزه. لیکن سینه چی گفتیم؟ یعنی سینه دیگه نعاس، یعنی خمیازه و چه مقدمه نام چه سرشویشی، چه سرشوی خواب بده، یعنی چه سرشوی خواب. نه یعنی الله سبحانه و تعالی به یعنی چه الله سبحانه و تعالی خمیازه نمیگیره. یعنی الله سبحانه و تعالی معنیش که خمیازه نمیکند. الله سبحانه و تعالی خمیازه نمیکند و خواب نمیرود. الله تعالی خمیازه نمیکند و خواب نمیکند. خمیازه و خواب نمیکرده. فهمیدید؟ لا تأخذ یعنی خواب نمیکند و خمیازه نمیکند. این حدیث صحیح، حدیث رسول صلی الله علیه و سلم میگه که ان الله لا ينام ولا ينبغي له ان ينام. ان الله لا ينام ولا ينبغي له ان ينام. فهمیدید؟ هم به بعضی چیزایی روایت میکنند، لیکن اعوذ بالله چیزی یعنی این چیز کمالات الله تعالی به در میاد. یعنی ابن کثیر رحمت الله علیه از عبدالرزاق میبیارد که یعنی موسی علیه السلام از فرشته میپرسید، میگوید که الله تعالی آیا خواب میکند یا نمیکند؟ چون الله سبحانه و تعالی میگه که موسی 3 شب 3 روز خواب روی نمونیدش. 3 شب 3 روز یعنی چه؟ خواب نکند. چون دو دستی چیه؟ یعنی دو قارورتی شیشه تیه. تو راست است. نه یعنی موسی علیه السلام فرشته میپرسند که آیا پروردگار عالمیان خواب میکند یا نه؟ الله تعالی فرشته ها به امر میکنند، میگوید که موسی دستش به 3 روز خوابی نمونیدش، خواب میکند. چون بعد 3 روز راست ایستاد و دو دستش به چیه؟ شیشه تیه. تو راست است. شما چند روز بی خواب گشته میتونه؟ ماشاءالله یک تو که خواب نرفته میتونه 24 ساعت. ماشاءالله راست خواب رده. راست خواب رده. فهمیدین؟ همین خیلی چی میکنه؟ یعنی 3 شب 3 آدم خواب نرفته دستش میتونه چی خواب میبرد. ابراز یک دیگرش میتونه چی میشه؟ یعنی میشکنه. فهمیدید؟ الله تعالی وحی میفرستد میگه که موسی تو 3 روز اگر خواب نکرده، اگر دو همین شیشه مثلا هر دم شیشه چی داشته نتونستی، اداره کرده نتونستی، یعنی خوب بود دو شیشه از دست درآمد. یعنی اگر من خوب را این زمین آسمان ها چی میشود؟ یعنی لیکن ابن کثیر میگه که از اسرائیلیات ها است که این چیز یعنی چی؟ یعنی این چیز بعید است که موسی علیه السلام یعنی بزرگتر از وی است که این چیزهای پرسد. موسی علیه السلام میدوند الله تعالی لا ینام ولا ينبغي له ان ينام. میدونه که الله تعالی یعنی خواب نمیکند و خواب رفتن برای وی درست نبودنش میدوند. یعنی الله سبحانه و تعالی حاجت ندارد خواب به. الله سبحانه و تعالی خوردن نوشیدن به حاجت ندارد. هم خیلی الله سبحانه و تعالی چی هست؟ حی است و قیوم است، صمد است که وی الله تعالی یک چیز ما چی محتاج نه، بلکه دیگر چیزها وی به چی هستند محتاج هستند. فهمیده؟ چی؟ نه این اسرائیل از نه اسرائیلیات این چیز مال اسرائیلیات چی؟ نقل از گذشته و از اهل کتاب یعنی اهل تورات و انجیل نصرانی یهودی ها نقل میکنند. یهودی نصرانی قبل میکنند اگر قرآن و سنت بزید نبیاد. لیکن یعنی موسی علیه السلام کلیم الله عز و جل، آدم صاحب علم صاحب چی بود؟ یعنی ابن کثیر از این جهت این چیزی که میکند استبعاد میکند. یعنی چیزی که بیاد که قرآن و سنت هم نیست، دین مونده چیز نیست، چون هم چیز به خلاف نمی اومده باشد، این چیز عقل به خلاف نمی بیاد، نقل به خلاف نمی اومده باشد قبول میکنه. خود اینجا عقل به خلاف اومده استاد است که نقل به خلاف اومده استاد است که اینجا موسی علیه السلام کان عالم بربه عز و جل. خیلی مطالعه منت که الله تعالی مثلا چی خیلی منت برای من اسرائیل دیگه چی خداشو ساخته این خبره. خیلی که حافظ ابوالفدا ابن کثیر رحمت الله علیه تفسیرش میگه.